امام باقر سخت مریض بود، ذکر میگفت. یکی از بغل پنجره اتاق رد شد، ذکر امام صادق این بود: یا فاطمه الزهرا، یا فاطمه الزهرا. این رونده در زد، گفت میشه بیام عیادت؟ گفتن بله بیا. اومد گفت آقا شما چطور ذکرتون یا فاطمه الزهراست؟ فرمود ما از این اسم، نه خودش، عنایت کنید، از اسمش طلب شفا میکنیم، از خودش که جایی دیگه. یا فاطمه یه نیم نگاه به ما بکن و آرای ما بریز، ما هم دوست داریم دنبال شما بدویم.